درود به شما شنونده های عزیز. امروز شنبه 9 می سال 2020، روز عید، روز اشک‌های شادی، روز به سر سینه چسباندن میده‌ها، دم کرده به هوا سر دادن پفک‌ها و چراغ زنانده کشیدن هشتک‌ها و یا در خانه نشسته طریق شبکه اول تلویزیون روسیه تماشا کردن پرده حربی. امروز روز تنتنه غلبه اتحاد و یکدلی آدمان بر فاشیسم. اما کرونا ویروس نسخه کووید 19 که در کوچه های شهر آزادانه گشت و گذار میکند همه را مجبور کرد که امروز سرود دن پبیدی را در خانه بشنوید و بسیاری از شما به جای آن که امروز به تئاتر روید صدای آن را طریق رادیو میشنوید. این نشر چهارمی صدای تئاتر است که کند FM پخش میکند.
به مناسبت 40 سالگی جشن غلبه سال 1985 از روی اثر اعظم صدقی نمایش آشوب روزگار در تهیه عارف نبیف روی صحنه تئاتر کانی بادام تولد شد. خیلی ما چی کار کنیم؟ این حال پخته در تکی برد مانده. از کجا پخته چینیم و از کجا کورک کنیم؟ نمایش آشوب روزگار وضع و مسئله های عقیبگاه را در زمان جنگ بزرگ وطنی انعکاس و بررسی می کند. مرا کی رئیس انتخاب کرد؟ روزی که مرا به رئیس انتخاب کردم همه شمایان را پشت و پناهی من بودم. خوشگل من چی کار کنم؟ شمس نیسا این آدمان برای کلخاز فرد هم در کار تا به میان و برق دکار کنم همه از پای می افتم. نگاه کن برق رو بین یک 2 روز برداشت کنیم هوا شود. تو گفته میتوانی که بعدی 2 روز هوا مرز می شود. ما همگی 12 روز وقت داریم. 23 تانه پخته رو چیدن آسان مگر؟ واقعه های نمایش در اطراف فعالیت قهرمان اساسی رئیس کالخاز جوانزن عدالت پیشه شمس نیسا صورت می گیرد که پروتوتیپ واقعی آن قهرمان مهنت سوسیالیستی اینجان بایمت است. السلام علیکم. و علیکم السلام. خوش؟ باز چی گپ شد؟ نپرسید پالمانمک قریب بود که همیشه همین کورک میکنم که جان به حق سپورمه. های خدا نخواهد و جانی تو را هم گیرد. اما چیکار میکردیم؟ همگی یک نارگلی ستنگ داریم، یک زوکه خوری تنه پرور داریم. از دهانتان شمال برده من مورم و همه شما شادی کنید بوده. نه نوبتی من حالا خیلی دو تا پیرهای بددهان نمورند به خاک نروند خاطرم جمع نمی شود. از این قشلاق یک قدم هم مسخره بازی تمام. دسترخوانی به سر پیچاندهتان رو پیشتامن کنید و به زمینی پخته درایید. هیچ کس حق ندارد که به آدمی کسل کار فرماید. فهمیدید می رئیس؟ کسل؟ این چی؟ پخته؟ پخته چی دهتان همین و باز شما کسل هم شدید. کسل باشه رفته در خانهتان خواب کنید. خودتون میمون آرسته اینجا با چی کار آمدید؟ مادامی که آمدید و آوازتان جرنگاسی شد و دوغ و درنگتان بلند شد به میدان می درایید. پخته میچینید فهماد؟ وای من رئیس و من رئیس بعدمو نفستان آبی دریا یخ میکند کو گردم. اول گریبانت را بای کرده نه بعد با من گپ زن جفتی بابی پستکت را. آی ستنگ فراویزی دهانت را خوندار. یک بار برای کودکان نگاه کن. تو برای چی گپی دروغ میزنی؟ آنها یک بار دست به علم میدارند و یک بار کورک میکشند. این کسل بوده. از سحری که اکهی لبی بامو شخشقی لبی تنور بودی. باز بای کسل بوده. از تو کسل آنسو ایستد بلا هم حذر میکنه. سحری بابام برآمده هیزم پرداختم در تاریکی نام پختم تا اینکه چشمی گرسنه ها نبیند سوقشان در آمده باز کسل نشوم. اما از کجا دانم که این گرسنه های دیگه چشم از دری من نمیکنم؟ آی ستن از ریشی سفید پیرمرد شرم نمیداری؟ دخترم از وقت پرسیده چیکار میکنی؟ باید از کوچه آر و ناموس گذشته باشد تمام کوچه را علامده گذشته است. من با دهانگی بنازی الله بارید بنازی الله. خیلی حفظی پخته پر نشود. آمین الله. آنها 3 روز نشست که بغیر از شیر گاو هیچ چیز به دهان نگرفتن. اگر شما گاوی مرا گرفته برید 2 بچه من گنجش برید چه قاصده میمانم. مادامی که گوشتپاری را نسپردی اکنون از خودت گله کن. آخر گاویت را من به خانه خودم نمیبرم. من در اجرای وظیفه‌ام. فهمیدی؟ میدونم که شما گاوی مرا به خانه
پدری حالیاتم بردم یه پردایم وای خواهر اندازه گوشت و شیر را من نبرآوردم که تو از گربان من گیری. این قانون زمان جنگ است. زمانی جنگ ما بحثی خودم خدمت میکنم شوهرم در میدان و تیری دشمن سینه سپر میکنم هنوز چشم روز نکپیده من به سهرا برمده کار میکنم باز قانون زمان جنگ از من چی میخواهم اگر تو با من این طور رفتار کنی تو را به جوابگری میکشن جزا میدهند. باش چه خیال جزا دو برادر در میدان جنگ باشد شوهر در فرانجام بازی کند از این دیده جزای سخت از مگر همه این را به نظر گرفته اندازها را نیمگی کردند. آخر میوه غله پدر گفته نیم سال باز به دری خانه‌ات نآمدم. اکنون دیگر علاجم نیست نمیتوانم. خانی گاو را برو. گاو را نمیدهم آخر مردمی کالخاز ناز میزنند که پدرم برجا مانده او را من میخورونم و سپردن گوشت امکان ندارم اما من هم چیکار کنم؟ من چیکار کنم؟ از دست من چی میآید؟ راه به راه هر روز سری مرا به آب میتراشند. اندازه گوشت شیر تخم را گوندار گفته از شیری تو آهنین میگذرانند. من دیگر علاج ندارم. گاو را نمیدهم برای چی نمیدهی؟ مهلت نمیتوانم میفهمی نمیتوانم. نباشد گوشتم نیست یک پایم را بریده بیام میگیره چی زینب رئیس چی شد زینب چرا گیری برای گنداشتن اندازه گوشت آمدم. شبریسه با این کار مردم را خانه خراب کردن ممکن گاوی همسایه ها را گرفته بردن اکنون گاوی مرا هم بردگی هستن نباید نه تا آخری سال 6 ماه هست چرا بگوش شتاب بکنی این آخر از سال گذشته قرض ما سال گذشته بوده. منظور من در کلخوز 6 نفر از گوشتسپاری قرضدار موندن علاج همین را یابه از دست ما چی میآید سال گذشته پلان گوشتسپاری کلخوز را با عذاب اجرا کردیم مجبور شدیم که چند سال چهارمای خود را هم بگوشتسپاریم گوش کنید با همون چند سال باز یک دو سری دیگر علاوه کنیم چی میشود؟ چی میشود میگویید؟ کلخوز بیمال بیچارها بماند روزمان از این هم بدتر میشود کلخوز ویران میشود آدمان از گرسنگی و بینوایی قشاقی رو به گرز نیان کلخوز ویران نمیشود مگر به عادی چوپان گوید که از صبح برزگاه‌های از کار مانده به نام این کلخوز چوب گوشت سپارد در آخری سال از مزد مهنت اینها داشته میگیریم آمد چی گفته؟ به شرطی که در آخری سال مزد مهنت گیرند با اینکه اینها مزد مهنتی خوب گیرند ما و شما باید که غمخوار اینها باشیم رگه دمکس کاریش را اجرا کنید رحمت رئیس کار ما را آسان کرده. کاری شما اکنون آسان می شود چی حق دارید که آدمان را ترسانید از آنها مال گیرید روید مالشان را برگردانید اندازی آنها را کلخاز میدهند رحمت رئیس زینب خواهر به نزدت می آمدم و خودم در حیرت بودم که تو چی کار میکنی؟ چرا گریه میکنی زینب؟ آخر این کار بی علاج بود در حقیقت منصوری صاحب چه حق هستند هر کاری که به دستگیری بیوی بیچارگان کرده می شود من ضامن هستم که به هر استف و هر قانون راست می آید خواهر از جانت کردم خواهر که تقدیر قسمت همین بوده است. در میدان جنگ از دو پایم جدا شدم و برگشتم. به همینش هم شکر. آخر در پیش چشمانم هر مردها هر جوانها هلاک شدند که کوه را زنند تلقان میکردند از ضرب مشتشان اجل داد میگفت اما در پیش تیر و توپ و آتش جنگ آدم بقای نداشته است. خیر من که از پایم جدا شده برگشتم اما
با زینب بیچاره من چی شد؟ مرزا خدا تو رو به دست گیر. دمی واپسین کی در پهلویش بود چی گفته جان داد؟ مرزا احمد ما همسایه ها همه در نزدش بودیم. در دست شمسی نیسا جان داد. شمسی نیسا خواهرم من از شما یک عمر منتدار هستم که فرزندان مرا به کوی بی کسی نگذاشته به خانه هاتان بردید سرپرستاری نمودید. من این آدمگری شما را یک عمر فراموش نمی کنم. شمس بهار فرزندانم شمسی من ثمری من رئیس پیش از جنگ کی بودم و چی بودم شما ناز در خاطر دارید. تمام اسباب روزگار و گلند و تیشه مردم را من می ساختم. در دیه خانه نیست که از آن از هنری دستان من چیزی نباشد. در جنگ از یراق برداری مانده شدم رئیس. دستانم بالغه آهنگکوبی را یاب کردند. وقتی که از نزد آهنگرخانه می گذشتم به دماغم بوی کوره آهنگری نمی رسید. مرزا احمد من شما را میفهمم دادری عزیز انده که دم گیرید و خدای کار گریخته نمی روم. تشکر رئیس. رئیس البته مرا می بخشید لیکن تقدیر من چی می شود؟ من بسلو با این دو بچه ها چیکار می کنم؟ من با کی در کار؟ درد نگوید مرزا احمد شما با فرزندهایتان لازید آنها با شما پشت پناه می شود. شادیانه دیگه شادیانه دیگه شادیانه دیگه شادیانه دیگه چی شد؟ چشم دلارم روشن شد. یه آفرین یه خوش فرزند دختر یا پسر؟ البته پسر. نامش را چی میمانی؟ نمیدانم. نامش را زفر میمونه. مرزا احمد عزیز زنده رئیس برکار چی دست؟ رئیس رفت چی شد؟ радио работает. 8 мая 1945 года в Берлине представителями германского верховного командования подписан акт о безоговорочной капитуляции германских вооруженных сил. Великая Отечественная война, которую вел советский народ против немецко-фашистских захватчиков, победоносно завершена. Германия полностью разгромлена. سال 2000 بخشیده به 55 سالگی جشن غلبه مختارجان حیدرов نمایش را برای بار دوم کارکرد نموده با نام عمر گذران روی صحنه آورد. این صداهایی که حالا شنیدیم از خزینه تئاتر کانیبادام دریافتیم که سال 2000 با تشبث کارگردان همان وقته تلویزیون انیس الهام جان عمرov ثبت شده است. کشوری چو گلشن هر جانی من تو جوشن
جوشن ای کشوری چو گلشن بر جان من تو جوشن وطن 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 قصه دیدار آنلاین در قرنطین از صفحه فیسبوکی سیاوش جنیدی. اینک هفته دوم است که با رستم دیدار ندارم. دیدار در آنلاین را که هر روز داریم، ولی هرگز جای دیدار زنده را نمیگیرد. دیدار آنلاین هرگز آن شادی رنگ و بو، نکهت و لمس دیدار زنده را ندارد. اما چاره ای نداریم. توصیه و دستوراتی هست که باید رعایت شود. رستم روز در میان زنگ میزند و میگوید که برایتان چیزهایی فرستادم با دست کوریر. چند پاکت است و در پیش دروازه خانه گذاشته است. برایید از خانه آن پاکت ها را بگیرید و اگر چیزی نمی رسد، چیزی کم دارید، خبر دهید. من نمیدانم شما در خانه چی چیز کم دارید. من البته باور میکنم به رستم، زیرا میدانم که این 1-2 سال اخیر او از طریق آنلاین بیزنس کار میکند و هرچند خود جدا از ما زندگی میکند، خانه ما یک نوع انبار کالای اوست. چندین کوریر دارد که قبل از اینکه به خانه ما بیایند و کالا و اقلام لازم را بگیرند، رستم زنگ میزند و از آمدن آنها خبر میدهد. سپس کوریرهای او می آیند و از خانه ما کالای لازمی خود را می گیرند. اما حالا وضعیت دیگر است. حالا محتوای آن صحبت‌های تلفنی را وقتی که رستم به من زنگ میزند نمیگویم که چقدر من داد میزنم، الوجا میکشم، نعره میزنم که این روزها کجایی؟ در کجاها میگردی؟ با کی میگردی؟ و چی کار میکنی؟ و چرا نمی آیی؟ رستم آرامانه برایم جواب میگوید و گزارش میدهد که در کجا هست و چی کار میکند. بعد از آن همه توصیه های پزشکی و بهداری آخرین و تازه ترین جهان را برایم میخواند و تأکید میکند که چقدر مهم است که این همه باید رعایت شود. من هم کمی آرام میشوم و میروم بیرون از خانه و آن پاکت ها را با آن مواد غذایی که از نظر رستم برای ما ضرور است میگیرم. نگهبان خانه ما، این زن سالمند روز، از اتاق نگهبانی بیرون می آید و با رعایت توصیه های قرنطین 1.5-2 متر در برابر من می ایستد و سوال می کند: چرا رستم شما نمی خواهد با شما دیدار کند؟ من هنوز عصبی هستم و حال و هوای با این پیرزن صحبت کردن را ندارم و می گویم مرا رها کنید. اتستانتی اتمنی. چرا شما چنین فکر میکنید؟ پیرزنی دربان، چنان که هر پیرزنی دربان را میباید، در پاسخی با آهنگ بسیار زیرک، زرنگ و محمدانه میگوید: روز 5 است که رستم می آید. این پاکت ها را اینجا میگذارد و خودش میرود، پشت درخت های حوله می نشیند و به کسی زنگ میزند. من فکر میکنم که به شما زنگ میزند، زیرا بعداً شما از خانه بیرون می آید و این پاکت ها را می گیرید. وقتی که شما پاکت ها را می گیرید و می روید، رستم هم از پس درختان بیرون می آید، با من خداحافظی می کند و می رود. ضمناً رستم برای من هم هر بار چون این پاکت ها را تحویل می دهد: برنج، گریچک، حسیب، تون ماهی ایرانی، روغن دنبه و یک بسته سیر. در پاکت های شما هم همین چیز هست.
تمام قهر و علم و دعوا و ادعای من بر رستم برباد می رود. زیرا در این گفته های او رستم را می شناسم و کمی آسوده می شوم. من پیش این پیرزنی دربان می شینم و با او درد دل می کنم که رستم هفته دوم است که به خانه ما نمی آید. من برای این پیرزن نامه های اخیر رستم را می خوانم که در آنها آمده است: اگر پدر و مادر سالمند خود را دوست می دارید، امشب و امروز از رفتن پیش آنها خودداری کنید. شما جوان هستید و ارگانیسم شما می تواند با این ویروس مقاومت کند. ارگانیسم سالمندان در برابر این ویروس بیچاره است. فعلا از بازدید با آنها خودداری کنید. انا همین خیل یک زندگی داریم در شرایط واگیری و همگیری، یک ویروسی نشناخته. اگر خواهم درد و غم نبینیم و یا بدبختی و ماتم نبینیم، اگر خواهم درد و غم نبینیم و یا بدبختی و ماتم نبینیم، تنی سالم اگر در کار باشد، تنی سالم اگر در کار باشد، دوای غیب شده در خانه نشینیم، دوای غیب شده در خانه نشینیم. باید خاکی کاوید را بیبزی، تو باید خونی کاوید را بیرزی، تو باید خاکی کاوید را بیبزی، تو باید خونی کاوید را بیبزی، تو آخر مردی میدانی طبیبا، تو آخر مردی میدانی طبیبا، نمیزه بد تو را میدان گریزی، نمیزه بد تو را میدان گریزی. چای خوبی کبود تدم بکرده، نوبوک را در روی اشکم بکرده، چای خوبی کبود تدم بکرده، نوبوک را در روی اشکم بکرده، تماشا کینایی وندم بکرده، تماشا کینایی وندم بکرده، دوای غیب شانده در خانه نشینیم، دوای غیب شانده در خانه نشینیم. کرانه آمده از خود را سپرزم، بیکن بس ناامیدش خلفی درزم، کرانه آمده از خود را سپرزم، بیکن بس ناامیدش خلفی درزم، به پیشانی او ناشنی و درزم، به پیشانی او ناشنی و درزم، دوای غیب شانده در خانه نشینیم، دوای غیب شانده در خانه نشینیم. به هم شهران زی من این گونه پند است،
کسی بیگرخ زیمان او سر بلند است به هم شهران زیمان این گونه پند است کسی بیگرخ زیمان او سر بلند است به مثلی نرخ بازار این شب و روز به مثلی نرخ بازار این شب و روز حرارت های جسمی من بلند است حرارت های جسمی من بلند است حرارت های جسمی من بلند است اینک دقت یک مصلحت خیلی مهم اگر کسی که به یگان نفر قرض داده باشد و هیچ همان نفر را نیافته ایستاده باشد امروزها میتواند همان نفر را پیدا کند چون که همه امروزها در خانه خود ماندند. وقتی که کودک شیشه‌اش را خالی کرده خواب میکند وای ملادیت. وقتی که من شیشه‌ام را خالی کرده خواب میکنم من алкаш روی خنک. ای جین زند من نمیدونم چیکار کنم قیماب شدم من اگر همین تعطیلی پیش از مهلت باز هم درا شد من تصور کرده نمیتونم با این کودکو چیکار میکنم به فکرم خودم پیش از همه عالما بر ضد این ویروس پدرلعنت دارو اختراع میکنم همین طور میکنم همین شب خواب بینم زنم من تورکتی زده کشت. از خواب خیستم و زنم بگفته دادم. زنم کمی فکر کرده هر نباشد عیب خودتان ده گفت. خلاصه صحبتی ما با همین تمام شد که من از زنم بخشش پرسیدم که وای من خواب مانده کشت. البته من پسنداز داشتم برای روز سیاه لیکن درباره ماه سیاه کسی به من هیچ چیز نگفته بود. عالمان تاجیک معلوم کردند که سبب مردن آدمیزاد این مرگ است. من تنها به سخنهایی که میگویم جواب میدم لیکن این را شما چه خیلی قبول میکنید من به این جواب نمیدم. تنها هنگام تولد زن تقریبا عذاب مرد را که تمپراتورش 37 شده است درک میکند. پول انسان را ویران میکند میگویند از راه درست برآورده به راه بد میبرد لیکن پول هایی که عین حال به دست من میآیند اسپید نکردم من ویران کردم به آتش دمازدم. از روزی که مکیاژ پیدا شد دختری خوشرو را از بی‌زیب فرق کرده نمی شود.
بیا با هم بسازیم و جهان را برافروزه، بیا با هم بیاموزیم و دنیا را بیاموزه، بیا با هم بیاغازیم تا به هم ننجامه، بیا با هم بنازیم و بیا در سوگ هم سوزه، بیا تا قدر یک دیگر بدانه، بدان آگاز یک دیگر نمانه، بیا تا قدر یک دیگر بدانه، بدان آگاز یک دیگر نمانه، غرض ها تیره دارند دوستی را، غرض ها را چرا از دل نرانه، غرض ها تیره دارند دوستی را، غرض ها را چرا از دل نرانه، علای گلبونی تنها که به خش هستی در صحرا، بیا تا چهره بنمایم با هم عالم افروزه، همین تنها نسیم و زر بود گنجه که می جویه، بیا راه به دل جویم و گنجی ملت اندوزه، تو در خود در غم خشی، من اینجا در غمی خشم، تو آنجا که دو تو زیما بود، ما هم با تو کنتوزه، اگر ما مردم آمیزیم مردم نیز با مایم، چرا این نکته نپذیریم که ما هم راز و هم روزیم، بیا تا قدر یک دیگر بدانه، که تا ناگهان یک دیگر نمانه، بیا تا قدر یک دیگر بدانه، که تا ناگهان یک دیگر نمانه، غرض ها تیره دارند دوستی را، غرض ها را چرا از دل نرانه، غرض ها تیره دارند دوستی را، غرض ها را چرا از دل نرانه، غرض ها تیره دارند دوستی را، غرض ها را چرا از دل نرانه. Das alles ist heiß! Es muss weitergekämpft werden, es geht nicht! گیتلر که برآورد دوم جنگ جهان را، میخواست کند بنده خود عالمیان را. بحری به عمل آری این فکر خیالی سر داد به هر سوی جهان خیلی ددان را. زین جمله فرستاد به گلزار سویتی: دزدانه بناگه همه دیوان سگان را. حیوان صفت آن توده خونخوار فاشیستی پامال نمودند چمن را و چمان را. تحقیر نمودند به هر جا مدنیت، کردند خرابه همه آباد مکان را. بر خاک زدند آب رخ جمله انسان، سرپست نمودند همه پیر و جوان را.
بردند به تاراج زی هر سو همه اشیا، کشتند به خواری همه جا آدمیان را. کشتند کسان را به اصولی که یگان کس تا حال نکشته است بدان سان مگسان را. گه پاچه و گه دست بکندند زی مردان، گه سینه و گه ساق بریدند زنان را. گه پیکر پیران بنهادند به تیزاب، گاه بفکندند به آتش بچگان را. گه نشتری پر زهر خلاندند به چشمان، گه چاک نمودند به خنجر شکنان را. بردند بس دخترکان را به کنیزی، کردند به خود بنده هزاران پسران را. یوروپا به این دهشت و این تهلکه تن داد، از بس که فاشیستان بخریدند سران را. اما به دیار شرف آثار سویتی هرگز نتوان یافت چنین بیشرفان را. این بیشه شیران قوی شأن دلیر است، اینجا نبود جای بجز شیر ژیان را. این خانه انسانیت و شفقت و مردی است، در خانه انسان نبود راه خران را. این دولت پر شفقت و این ملت آزاد اصلا ندهد ره به وطن راه زنان را. با دعوت پرنصرت سرلشکر عالی بستند همه مردم ما سخت میان را. بر ضد عدو یک تن و یک جان شده. آره، کس هیچ زی هم دور ندیده تن و جان را. شد راه سپر بر صف جنگ ارمیه سرخ، ناترس سپر کرده سر و سینه و جان را. در رانده به هر حمله صف دشمن دون را، لرزانده به هر نعره زمین را و زمان را. با تیر شکافانده دلان را، جگران را، با تیغ برافکنده سران را، سپران را. با خنجر مرگاور و با نیزه جانکاه سوراخ نموده دل درنده ددان را. از تنگ به هم سوده شینک‌های متین را، از توپ زیجا برده سپرهای بیتان را. دشمن چقدر خواست ببندد رهی ما، لیک بستن کی توانست رهی برقیمان را. بگریخت عدو از دم ما عاقبت. آره، کس تاب نآورده دم فیل دمان را. در رنده زخمیده سوی لانه به در رفت، شاید نفس دم دهد آنجا تن جان را. اما کی دهد فرصتی آرام به کژدم، یا رحم کند افعی پر زهر دهان را. با آهن تفسیده تنی غنده گدازند، با سنگ کفانند سری سنگ دلان را. دنباله گرفت ارمیه سرخ ظفریار، از خصم دنی محو کنان خرد و کلان را. برتاخت زی هر سوی سوی لانه وحشی، چون برق بدان سان که رود تیر نشان را. آن لانه وحشانیت و ظلم فرو ریخت، بگذاشت زی خود خاطره زیشت جهان را. آن لانه که جغرافیه برلین بخواند، تسلیم بشد لشکر پرشوکتمان را. Победоносно завершена. Германия полностью разгромлена. آن لانه وحشی به مثال دل او بود، چون رفت زیتن داد زی کف تاب و توان را. آن لاف زدنهای هوایی به هوا رفت، آن شرکت بیدادگری بست دکان را. آن دبدبه، آن مشمشه شد خاک، رزیلان زانو زده بر خاک و فرو کرده سران را. بیچون و چرا گردن تسلیم بدادند، در پیش جهان ارمیه فتح نشان را. چون ارمیه فتح نشان، ارمیه سرخ افراخت به عالم علمی امن و امان را. انسانیت
آزاد شد و تنتنه ها کرد. این فتح سرورآور پرشهرت و شان را خونابه غم پاک شد. از باده شادی مردم بکشیدند قدح‌های گران را. این فتح کلان جشن همه اهل جهان شد. بگرفت نواهای طرب جای فغان را. از بحر بقایداری تاریخ چنین فتح عینی به سر آورد به این بیت بیان را. آوازه فتح و ظفر پره ما بین، بگرفت به تاریخ جهان روی جهان را. امروز 9 مای سال 2020 است و طول این ساعت ما درباره کرونا ویروس و غلبه صحبت کردیم که بیهوده نبودند. اتحاد و یکدلی باباهایمان بود که جنگ بزرگ وطنی را غلبه کردند و امروز ما را میباید که متحد باشیم و به یک نقطه نگاه کرده توانیم تا اینکه پاندمی کووید 19 را با هم غلبه کنیم. این صدای تئاتر بود که از کند FM شنیده. تا شنبه آینده خداحافظ.